من اسمشو گذاشتم رقیب باقلوا. تو یه رب درست میشه ولی عطر و طعم و مزه واویلا. بهش میگن خاگینه مغزدار یا به قول تبریزی‌ها قیقاناخ. با 4 تا تخم مرغ که با هل و زعفران و وانیل شما میزنی. اگه مثل من به بوی تخم مرغ حساسی حتما با هم زن بزن. این ورم آب و شکر زعفران و هل گذاشتم. همین که جوش اومد درشو گذاشتم که خنک بشه و این مزه به خورده هم بره. حالا به اون تخم مرغا ماستو میزنم. مقدارا رو همه رو برات مینویسم. آرد و بیکینگ پودر رو هم الک کردم و خیلی آروم اینجا هم میزنیم. روغنم بهش اضافه کردم و برای مغز این خاگینه، چون این خاگینه مغزدار هست، از مغز گردو، دارچین، میتونی 4 مغز هم استفاده کنی، پودر هل، زنجبیل، همه رو برات نوشتم. اینا رو با هم قاطی کن. توی کمی روغن نصف اون خاگینه رو بریز تا یه ذره دورش گرفت. این مغز رو بریز وسط کار. یه ذره که باز خودش رو گرفت بقیه مواد رو بریز و اجازه بده که حسابی اون کفش ببنده. بعد برش گردون و اجازه بده مابقیش حسابی بپزه. وقتی که پخت زیرشو خاموش کن و به خاگینه داغت شهد یخ رو بریز. یه 3-4 دقیقه بمونه. بذارش روی یه تخت کار و هر جوری که دلت میخواد اینو برش بزن. برای یک مهمانی واقعا 1 ربع زمان از من گرفت. برای مهمانی، جشنت، هر چیزی که داری خیلی گزینه خوبیه. نوش جان.